شروع فیلم با کاراکتر اصلیمونه، یه راننده کامیون که کارش جمع کردن آشغالای سطح شهر یودیکای نیویورکه. بهش میگن کلین، اما از اونجایی که اسم جالبی نیست ما بهش میگیم آدریان هر شب شیفته تا خود صبح، محله به محله سطلای زباله رو خالی میکنه و اگه چیزی به درد بخوری هم پیدا کنه برمی‌داره برای خودش. بعد از اینکه دیگه صبح سحر میشه، شیفت آدریان هم تمومه. با زباله‌های به درد بخوری که پیدا کرده برمیگرده خونه. آدریان یه درگیری ذهنی داره، انگار از یه گذشته‌ای فرار میکنه. تلاش میکنه با کارهای مختلف از شر این گذشته خلاص بشه. یکی از پارت‌های این گذشته که میخواد ازش فرار کنه اعتیاده و همینطور خشونت در لول اعلاش. اما الان دیگه زندگیش فرق کرده، آرومه، گوشه‌گیره. بعد از مرگ دخترش و طلاق گرفتن همسرش، آدریان داره تنها زندگی میکنه. روتین زندگی الانش اینه که غذا میپزه، اما نه فقط برای خودش، زباله‌های قابل تعمیر رو تعمیر میکنه و بعدش هم میفروشتشون و به محله سر و سامونی میده. این که گفتیم غذا فقط برای خودش نیست، برای یه دختری به اسم دایانا همسایه آدریانه. دایانا براش مثل دختر خودش میمونه، سعی میکنه با محبت کردن بهش اون عذاب وجدانی که داره رو آرومش کنه. آدریان دیشب خوش شانس بوده، توی زباله‌های آمپلیفایر پیدا کرده بوده و تعمیرش کرده. الان هم آورده برای مالخر که بفروشتش. همون موقع یه زن میاد توی مغازه تا اسلحه بخره. دیدن اون اسلحه‌ها دوباره آدریانو یاد گذشته‌اش میندازه. مغازه بعدی که بهش سر میزنه یه فروشگاهه برای اینکه چند تا سطل رنگ بخره. حالا رنگا رو برای چی میخواد؟ برای محله آدریان تقریبا متروکه شده. از وقتی که گنگسترها اومدن دیگه جای مناسبی واسه زندگی نیست. آدریان هم خونه‌های متروکه رو رنگ میزنه تا شاید محله رو از این شرایطی که داره در بیاره. محله یه سری همسایه جدید داره، یه گروه جوون که اونا هم گنگسترن. این شرایط میتونه واسه دایانا هم خطری باشه، چون دقیقاً روبروی خونه دایاناست. آدریان هم با این قضیه خیلی حال نمیکنه. توی خواب رویای دختر فوت شدهشو میبینه، مثل هر شب. این عذابیه که بیخیال آدریان نمیشه. آدریان آدم تنهاییه، تنها رفیقی هم که داره تراویس براش مثل یه مشاور میمونه، سعی میکنه بهش کمک کنه تا شاید یه زندگی جدید شروع کنه، تا از شر این فکر و خیالا و عذابای گذشته نجاتش بده. بریم سراغ کاراکتر بعدی فیلم. مایکل، یه کله گنده قاچاق مواد، اومده دم در زندان تا پسرش رو آزاد کنه. اسم پسرش مایکیه. رابطه این پدر و پسر خیلی داستان داره. همین اول هم همه چیز مشخص میشه وقتی که رفیقای مایکی میان دنبالش. اونم بیخیال باباش با همون رفیقاش میذاره و میره. یه شب دیگه شیفت آدریانه. مسئول گاراژ میگه از امروز باید محله‌های بیشتری سر بزنی رفیق، تعدیل نیرو شده، یه خورده کارت سنگین میشه، ولی خب دیگه چیکار میشه کرد. آدریان هم میگه مشکلی نیست، انجامش میدم، البته چاره‌ای هم نداره. توی یکی از محله‌های جدید آدریان متوجه یه چیزی میشه، یه فروشگاه و رستوران غذای دریایی که انگاری خیلی نرمال داره بارگیری میکنه، اما با یه تفاوت، اینکه همه کارگرا مسلحن. آدریان هم خوب معنی این قضیه رو میدونه. بازم کابوس دختر آدریانو خشونت. صبح دایانا داره پیاده میره سمت مدرسه. آدریان میرسه و میگه سرویس چی شد؟ دایانا میگه حذفش کردن، دولت به خاطر هزینه‌های اضافی دیگه بهمون سرویس نمیده. آدریان میگه اوکیه، بیا خودم میرسونمت. دایانا میگه تو چرا همیشه تنهایی؟ نه زنی، دوست دختری، چیزی؟ چرا؟ آدریان میگه همینجوری راحتم، هیچ وقت حقیقتش رابطه خوبی نداشتم با خانوما. اینجا کات یه سر بزنیم به مایکل و مایکی تا دیر وقت با رفیقاش بیرون بوده. مایکل میگه دیر اومدی پسر، این یک کسب و کار خانوادگیه، باید بهش بها بدی، میفهمی؟ مایکی میگه راستش خیلی حال نمیکنم از اینکه هیکلم مدام بوی ماهی بده، دوستش ندارم. بار ماهیایی که دیشب اومده رو خالی کردن، توی شکم تک تک ماهی‌ها مواد جاساز شده. حسابدار مایکی میگه چینی‌ها 5 تا از بسا رو انگاری 2 در کردن. مایکل هم میگه مشکلی نیست، فردا باشون تصفیه میکنیم. آدریان برکت کرده تو کار فنی خداست، از بدنه دوچرخه‌ای که توی زباله‌ها پیدا کرده بود یه دوچرخه درست درمون در میاره واسه دایانا. مادر بزرگ دایانا میاد بیرون و دوچرخه رو میبینه. آدریان میگه ممنونم ازت، اما احساس میکنم داری اشتباه میکنی، اون دختر تو نیست، نیازی به این محبت کردنها هم نداره. آدریان میگه اینا به خاطر کمک به شما نیست، من میخوام به خودم، به روحم کمک بکنم. مادر بزرگ دایانا میگه میبینم موقعی که میای و خونه‌های خالی رو رنگ میزنی، ازت ممنونم. این محله یه زمانی زندگی توش جریان داشت قبل از اینکه گنگسترها سر برسن. ممنونم ازت، تو آدم خوبی هستی آدریان. ولی آدریان موقعی رفتن میگه نه خانم، اصلا اینطوری نیست. آدریان اومده پیش دوستش تراویس، داره یه خاطره تعریف میکنه از اولین باری که دخترش سوار دوچرخه شد. یادآوری این خاطره ها باعث آروم شدنش نمیشه، باعث به هم ریختن بیشتر آدریان میشه. مایکل یک شنبه کلیساش ترک نمیشه، آدم مذهبیه، با اینکه یه کسب و کار مواد مخدر داره، توی سطح شهر مواد تخص میکنه، فروشش هم خوبه، اما خب مذهبیه دیگه. گاد بلیس. چینی‌ها بار جدید ماهی آوردن، سر اون 5 تا بسته مایکل به قولش عمل میکنه و با طرف بعد تصفیه حساب میکنه، یه جوری که درس عبرت بشه واسه بقیه‌شون. مایکی هم اونجاست، مایکی که هر روز از پدرش و کارش بیشتر دور میشه و بیشتر میترسه. شب وقتی آدریان میره تا زباله‌های محله ها رو جمع کنه، توی سطل جنازه لتو پار مرد چینو میبینه ولی ایگنورش میکنه. مایکل میگه ازت معذرت میخوام، آشغالای ماهی خورده واسه داستانه، بوی بد ماهی و چی کارش میشه کرد. آدریان که انگار هیچی نشده باشه خیلی عادی میگه ایرادی نداره، عادت کردم. مایکل میگه باز قدر کار تو رو بیشتر بدونم پسر، این یه هدیه کوچیک از طرف من واسه اینکه حواستو بیشتر جمع کنی باشه. آدریان میگه لازم نیست، من کارمو بلدم. توی مسیر برگشت از گاراژ ماشین آدریان خراب
استاپ میشه، پیاده میشه تا ببینه مشکل از کجاست. همینطور که مشغول ماشینشه متوجه یه گروه جوون میشن، یه گروه که افتادن دنبال یه نفر. طرفو میبرن توی کوچه بنبست و به قصد کشتن میزننش. توی شهری که پر شده از گروه‌های گنگستری این اتفاق نرماله. طرف متوجه آدریان میشه، بهش میگه چی میخوای؟ راتورکش برو یارو. همون موقع یه نفر از پشت سر میزنه تو کله آدریان. ضربه باعث بیهوشی آدریان شده. الانم توی بیمارستان به هوش اومده. یه فلش بک دیگه به گذشته آدریان، زمانی که معتاد بود و تزریق میکرده. موقع تزریقش هم دخترش میبینه. دکتر میگه جدا از ضربه‌ای که همین امروز نوش جان کردی، بلا کم سر بدنت نیوردی. یه سری دارو برات مینویسم، حتما مصرفشون کن، البته اگه نمیخوای از پا در بیای. اما آدریان میگه نمیخواد، من اوکی ام. وقتی برمیگرده سر کارش بهش ماشین نمیدن به خاطر ضربه‌ای که توی سرش خورده. فعلا حق رانندگی نداره. با آدریان یه مرخصی اجباری میدن، البته بدون حقوق. واسه همین برمیگرده سمت خونه. توی محله دایانا رو میبینه که پشت در نشسته. دایانا میگه کلید رو جا گذاشتم، مامون بزرگم هم نیست، ولی الاناست که سر برسه، تو برو. آدریان ولی میبرتش خونه تا با هم شام بخورن تا وقتی که مادر بزرگ برگرده. دایانا متوجه میشه که انگار حال آدریان خیلی روبرا نیست. یه چمدون قدیمی پیدا میکنه. دایانا فضولیش گل میکنه که ببینه توی چمدون چی، اما آدریان شاکی در چمدون رو میبنده. اینکه چی توشه خدا داند. بریم سراغ رابطه پدر پسری مایکل و مایکی. مایکل نشسته بالای میز شام با یه فاز همایونیتور. مایک هم هندزفری توی گوشش گذاشته و داره تکست رپ مینویسه. این چیزی نیست که مایکل خیلی خوشش بیاد. پس یه دعوای دیگه. مایک هم قهر میکنه، از خونه میزنه بیرون. کجا بره خوبه؟ پیش رفیقاش. صبح موقع رفتن سر کار آدریان دایانا رو میبینه که انگار با همسایه‌های جدید رفیق شده. آدریان به دایانا میگه برو خونه، اینجوری برات بهتره. دایانا میگه واسه چی؟ تو که بابام نیستی. یارو میاد شاخ بشه واسه آدریان. دایانا هم واسه اینکه درگیری نشه برمیگرده سمت خونه. یه جلسه دیگه بین آدمایی که ترک کردن، اسم این جلسه ها نمیدونم چیه، یادم نمیاد. یه گنگستر دیگه هم اونجا هست، یه نفر که داره سعی میکنه جرم و مواد کنار بذاره. توی جلسه یه نفر به چشمش آشناست، آدریان. بعد از تموم شدن جلسه میره سراغش و میگه من تو رو میشناسم رفیق، تو کل منطقه معروف بودی پسر، رو دستت نبود، الان چیکار میکنی؟ آدریان بدون اینکه بخواد حرفی بزنه یا دیالوگی کش بده میذاره و میره. روتین هر روزه آدریان به راهه، خونه‌های متروکه محله رو تعمیر میکنه و رنگکاری میکنه. توی خونه انگاری یه بچه است، درو میشکنه و میره تو تا ببینه یه بچه توی یه خونه متروکه چیکار میکنه. توی اتاق خبری نیست، میره طبقه بالا و یه جعبه ابزار قرمز و وسط اتاق پیدا میکنه. توی جعبه ابزار یه آچاره، وسیله مورد علاقه روزای نچندان دور آدریان. چند وقتی برمیگرده محله میبینه دوچرخه دایانا کنار خونه همون جوونای علافه، پس خودش هم یعنی توی خونه است. حتی آدریان کاملا درسته، دایانا رفته توی خونه گنگسترا و اونام بهش جوینت دادن تا بکشه. دایانا تا از این کارا نکرده، سنش هم زیر سن قانونیه، واسه همینم الان حالش دست خودش نیست. میخواد برگرده خونه که شروع میکنن فیلم گرفتن ازش. قصدشون آزار دادن دایاناست. آدریان رفته در خونه، طرف تا درو باز میکنه دایانا رو میبینه، آچارو برمی‌داره و شروع میکنه به قلقم کردن یکی پس از دیگری. این کاری نیست که واسه آدریان تازگی داشته باشه. بعد از اینکه دایانا رو از خونه میبره بیرون میفهمیم که یکی از پسرایی که توی خونه بوده مایکیه. کل تایم هم موبایل همه اتفاقا رو رکورد کرده. محله دیگه برای دایانا و مادر بزرگش امن نیست، همینطور خود آدریان. مایکی زنده مونده اما سک و صورتش ترکیده. دکترم همینو میگه زنده میمونه اما فیسش برای اینکه به حالت اول برگرده نیاز به عمل جراحی داره. فکش هم جابجا شده، بدون عمل دیگه نمیتونه حرف بزنه. ولی مایکل با عمل موافقت نمیکنه، میگه خوبه بذار همینجوری بمونه. این میشه براش درس عبرت، یه درس عبرتی که بفهمه باید هوای باباشو داشته باشه نه اون رفیقای الدنگش. آدمای مایکل گوشو توی خونه پیدا کردن. حالا این آدمای مایکل کیان؟ مامورای پلیس شهر که با خود مایکل زد و بند میکنن. مایکل میگه قیافه این یارو خیلی برام آشناست، این همون آشغال جمع کنه است، زنده میخوامش، گیرش بیار برام، واسه تو مامورات که کار سختی نیست هست. آدریان دایانا و مادر بزرگشو برداشته و از محله زده بیرون چون میدونه اون منطقه امن نیست. قطعاً گنده های همین بچه‌ها میان واسه گرفتن انتقام. تو جاده یه ماشین پلیس از آدریان میخواد که بزنه کنار، اونم همین کارو میکنه، اما مامور از اینکه بیاد سراغ ماشین آدریان به مافوقش گزارش میده. آدریان هم میفهمه که انگاری داستان زد و بند و فسادی در راه است، واسه همین فرار میکنه. توی مسیرم میپیچه توی یه فرعی و ماشین پلیس هم گمش میکنه. آدریان مجبور میشه توی یه فروشگاه بین راهی نگه داره تا مادر بزرگ بره یه دستی به آب برسونه. آدریان هم که میدونه ماشینش دیگه لو رفته، یه گشتی میزنه تا یه ماشین دیگه رو پیدا کنه، یه چیزی که بتونه راحت تر باهاش جیم بزنه. یه گروه از آدمای مایکل توی پارکینگ فروشگاه ماشینو میبینن، واسه همین میرزن توی فروشگاه دنبالشون. حدسشون هم درسته، دایانا و مادر بزرگشو پیدا میکنن. دایانا فرار میکنه دنبال یه راهی واسه رفتن از فروشگاه. آدریان هم بیرون منتظرشونه. یکی از آدمای مایکل به ماشین روشن جلوی در مشکوک میشه تا پیاده میشه بفهمه چه خبره. آدریان با یه پیچ‌گوشتی میکشتش. دایانا با مادر بزرگش رفتن توی انباری آخر سالن. گنگسترا هم دارن میرن همونجا. اتاق راه فراری نداره، با این حساب جفتشون گیر افتادن. ولی آدریان سر میرسه، با یه تبر حساب هر 4 تاشونو میرسه. یه فلش بک دیگه از زمانی که آدریان مشغول بوده به شغل شریف
آدم کشی. یه روز وقتی میاد خونه متوجه میشه که جعبه سرنگش خالیه، سرنگی که باهاش تزریق کرده و دخترش هم دیده بوده. دختر آدریان میخواسته ادای باباشو در بیاره و همین هم باعث مرگش شده. تغییر زندگی آدریان، کابوس‌های شبش، افسردگیش، همه چیز از همینجا شروع شده بوده. همه رفتن توی یه هتل بین راهی. فعلا جای امنی وجود نداره. آدریان میگه یه تمیزکاریه که باید انجامش بدم، اما قول میدم که زود برگردم. اول از همه میره پیش رفیقش تراویس تا بهش بگه چه نقشه‌ای داره. میگه واسه حل و فصل کردن همه این فکرها و صداهای تو مخم انگار باید یه بار دیگه برگردم به همون چیزی که بودم. چاره جزی ندارم. پولایی که توی چمدون قدیمیش بود و برمی‌داره و میره پیش مالخری که بهش جنسا رو میفروخت، اما این دفعه واسه خرید میره. هر چی لازم داره رو میخره و نقشه خونه مایکل رو هم گیر میاره. پلیس تحتوی آدریانو درآورده. فهمیدن که طرف یه قاتل سابقه داره، نه یه کارگر شهرداری معمولی. اما موقع آدریان زنگ میزنه به خونه مایکل. بهش میگه جا خوردیم مگه نه؟ فقط شماره خونت نیست که دارمش. فقط همینقدر بدون که لازم یه تمیزکاری بکنم. حواست به خودت باشه. آدم فنی به درد این جور موقع میخوره. با همون زباله هایی که پیدا کرده واسه خودش یه صدا خفه کن طراحی میکنه. بعدش هم آماده میشه واسه یه بکش حسابی. مایکل حسابی ترسیده. واسه همین کل خونه رو پر کرده از نیروهای خودش و مامورای پلیس واسه حفظ جونش. آدریان واسه کارش یه ماشین میخواد. میره سراغ همون کامیونای حمل زباله. بعدش هم مامورای جلوی در خونه مایکل رو کله میکنه و یه بمب کار میذاره. یه بمب کنار ترانس برق خونه مایکل. همه چیز آماده است برای یه ورود با شکوه. وقتی که مایکل و رفیقاش دور همن، آدریان با ماشین میره توی دیوار. سرتای من بمب کنار ترانس میترکه و برق کل ساختمون قطع میشه. گله‌ای همه شلیک میکنن به در کامیون با این خیال که لابد توی ماشینه، اما نه. آدریان آماده باشه با یه گان سنگین. بعد از عمودی کردن تک تک آدمای مایکل میره سر وقت رئیس پلیس. یه آدم خاص نیاز به یه سبک مردن خاص هم داره. مرگ با گلوله منور. کسی دیگه نمونده به جز خود مایکل که فعلا خبری ازش نیست، تا اینکه توی اتاق نشیمن پیداش میشه. مایکل قایم شده بوده. با یه دلول میگیره روی آدریان، اما آدریان قصر در میره. مایکل و آدریان درگیر میشن، اما برکت کرده مایکل خرزوریه. نشسته تخت سینه آدریان و مثل سگ بهش مش میزنه. انگار کار آدریان تمومه، اما یاد دخترش قضیه رو برمیگردونه. وسط چپ و راست کردن مایکل یهویی مایکی سر میرسه. یه اسلحه هم توی دستشه. مایکل خوشحاله، انگاری پسرش اومده نجاتش بده و کار آدریان رو تمومش کنه، اما کسی که مایکی انتخاب میکنه واسه کشتن باباشه. میخواد کار آدریان هم تموم کنه، اما شرمنده واسه یه گلوله رو حداقل نگه می‌داشتیم. بعد قلقم کردن گنگسترا و کارتر مواد و پلیسای فاسد، دوباره محل شده یه جای امن واسه زندگی. شرایط به حالت عادیش برگشته. سکانس آخر دایانا مشغول دوچرخه بازی توی خیابونه که کامیون آدریان سر میرسه. و این بود خلاصه فیلم کلین تولید سال 2021. کاراکتر اصلی فیلم یعنی کلین که ما بهش میگفتیم آدریان با بازی آدریان برودی، یکی از خفن ترین چیزایی که من از این بشر دیدم. کلا فیلم خفن کم نداره ها، ولی بازی کردن توی فیلم اکشن این تیپی به نظرم یه جور چالش بوده واسش. استایل و مدل موروشش هم توی این فیلم خیلی برام خفنه. دمش گرم. اما کلیت فیلم یه فیلم تکراریه، یعنی یه ژانر تکراری با یه اتفاقای تکراری. حد اعلای این مدل از فیلم سازی یا آدم کشی که میخواد بازنشست بشه، یه خودشو بازنشست کرده اما به خاطر یه سری اتفاقات برمیگرده، میشه همون جان ویک که سعی شده مدل‌های مختلفی به از همون ایده کپی بکنن و بسازن. این فیلم هم جزئی نیست، یعنی توی همون دسته است. کلین تولید سال 2021 یه تلاش برای یه کپی دیگه از فیلم جان ویک. پایان بندی قابل حدسه. شخصیت پردازی نقش اولو میشه یه جورایی قابل قبول دونستش. و در کل اگه بخوام به این فیلم نمره بدم، نمره من 6. خیلی خوشحال میشم نمره شما و همینطور نظرتون در مورد این فیلمو توی کامنت ها برام بنویسید و منم قطعاً میخونمش. حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ معرفی فیلم بعدی. یه سرباز آمریکایی وسط صحرای آفریقا گرفتار میشه. گرفتار یه میدون مین. اگه پاش رو تکون بده قطعاً میمیره. همونطور که دوستش جلوی چشمش با همون مینا کشته شده. از پشتیبانی کمک میخواد. اونا بهش میگن که حداقل 3 روز زمان لازمه. حالا اینکه میتونه 3 روز دووم بیاره، چطور قرار زنده بمونه، اگه نیروها برسن میخوان با مین چیکار کنن. همه چیزایی که توی فیلمی که الان روی صفحه داره به ساجست میشه متوجهش میشی. پیشنهاد میکنم حتما این فیلم رو هم ببینی. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.